کباب یه چیز شیرینی حساب قهوه چطوری چقدر وقت نرفتی خونه؟ میخوای بری خونه؟ دلت برای خونه باید تنگ نشده مامانه اذیت ما میکردن خب خواستم خوب بشیم خب ما نمیدونستیم
انشالله خدا کنه که بازم سعی میکنی بیان بگیریم انشالله خدا کنه که الان اطفال رسول سلام رسول به کسی نگاه دوستان رو میخوابی چی شیرینی حساب پختم چطوری جانو خوابی شما من حالا توی چرمه تو مادی میکنم چرا؟ بجای این مواد دیگه دلت برای خانواده تنگ نشده؟ برنج چاله نیستی دندون آبسال همه تا دندون نه آبسال با این همه دایی خیلی سال خراب شد بانزه با یشتی من هستی چند تا کار داره داری؟ برنج بردار بیتون آخری بانی که رفته مواظب خودت باش بذار یه غذا دیگه بکنم دمت گرم اصلا حالا آجی میدونم سلام خوبی؟ حسن ای آقا چرا وقت غذا گرم نخوردی؟ 2 ساله میشه 2 ساله غذا گرم نخوردی؟ آخرین باری که خانوادت دیدی کی بوده؟ شبها؟ 3 شب دلت براشون تنگ نمیشه؟ چرا؟ بفرم مبارک اصلا خونه نرفت چه کاریه زن و بچه داری؟ دارم کجا هم؟ آیا هستم نمیری بهشون سر بزنی؟ چرا؟ اون دو تا چی داری آوازاشون؟ کنه آدم هست غذایی هم میره میاد بخوری؟ مراقب خودتون باشی دستم